اینجا حدود 4 قاشق غذاخوری روغن مایه دارم و 3 تا پیاز متوسط رو خلالی نازک کردم. به این صورت بایستی خیلی نازک باشن. ببینید به این صورت اضافه میکنم و تفتشون میدم. حتما بهتره که از پیاز قرمز استفاده کنید، چرا که طعم بهتری به این غذا میده. ولی اگر احیانا پیاز قرمز ندارید میتونید از پیاز سفید هم استفاده کنید. و حالا 1 قاشق چای خوری پر بهش زردچوبه اضافه میکنم. حتی تا 1.5 قاشق چای خوری هم اگر بخواید میتونید بریزید زردچوبه رو. 1 مقدار خیلی کم اندازه 1/4 قاشق چای خوری بهش فلفل پرک شده اضافه میکنم. این فلفل تند هستش. اندازه نصف قاشق چای خوری بهش پودر کاری اضافه میکنم و اینجا 4 تا 5 حبه سیر رو به این صورت ریز خورد کردم. این رو هم اضافه میکنم و کل مواد رو با هم مخلوط میکنم تا کاملا تفت بخوره و سرخ بشه. یک مقدار که تفت خورد و تقریبا به این شکل نرم شد پیاز، حالا گوجه فرنگی رو بهش اضافه میکنم. 2 کیلو گوجه فرنگی رو پوست گرفتم و خوردش کردم. به این صورت اضافه میکنم. 1 دونه قوطی گوجه فرنگی هست و 1,5 کیلو هم گوجه تازه. رو هم رفته میشه 2 کیلو گوجه فرنگی و 1 پیمانه عدس رو شستم بهش اضافه میکنم. اینها رو میذارم با همدیگه بپزن و از همدیگه طعم بگیرن. عدس هم بپزه به صورت کامل. اینجا 1 مقدار آب مرغ دارم، حدود 3 پیمانه آب مرغ هستش. این رو هم اضافه میکنم و بعد میذارم بپزه. حالا اگر شما عزیزان مایل نیستید آب مرغ رو اضافه کنید هیچ مشکلی نیست، میتونید حذفش کنید و فقط به صورت گیاهی این غذا رو داشته باشید. من آب مرغ رو اضافه کردم به دلیل اینکه طعم بهتری میگیره، ولی اجبار نیست در اضافه کردن این آب مرغ، میتونید حذفش کنید. حالا به ظرف رو میذارم و اجازه میدم به جوش بیاد. وقتی که به جوش اومد حرارت رو 1 مقدار کم میکنم تا عدس تقریبا 70% بپزه. بعد بقیه کار رو همراه من باشید تا ببینید چطور این آش خوشمزه پخته میشه. بسیار خوب. یه سری به غذامون بزنیم. به به. بسیارم عالی. خب عدس اینجا تا حدود 70% پخته. من دارم از کنسرو استفاده میکنم. شما اگر میخواید میتونید لوبیای خشک رو خیس کنید 1 روز و بعد بپزیدش. من از کنسرو استفاده میکنم. 1 دونه قوطی لوبیای سفید کنسرو و 1 دونه قوطی نخود کنسرو شده. هر دوشونم حدود 450 گرم هستن، قوطیای کوچیک. این رو اضافه میکنم و کاملا مواد رو با هم میزنم تا طعم همدیگر رو به خوبی بگیرن. همینطور که مشاهده میکنید غلظت این آش الان زیاد هستش، خیلی غلیظه.
به خاطر همین الان یک مقدار آب جوش بهش اضافه میکنم، حدود 1 لیتر. یک لیتر کافی هستش. حتما هم آب جوش بهش اضافه کنید، چرا که زمانی که حبوبات میپزه شما اگر آب سرد اضافه کنید پوست حبوبات ازشون جدا میشه و قیافه خوبی غذای شما نخواهد داشت. و همزمان الان اینجا ساقه اسفناج رو که به این صورت ریز خورد کردم اضافه میکنم. 5 دقیقه که ساقه اسفناج ها پخت، بعدش خود اسفناج رو اضافه میکنم، چرا که ساقه اسفناج یک مقدار الیاف داره، بهتره که یک مقدار زودتر درون آش بریزید تا یک مقدار نرم بشه و بعد برگ اسفناج رو بهش اضافه کنید. بسیار خوب. الان مدت 5 دقیقه است که ساقه اسفناج رو من اضافه کردم و تقریبا دیگه الان به نظرم مناسبه که اسفناج رو هم بهش اضافه کنم. میذارم اسفناج برای مدت 5 دقیقه بپزه. الان مدت 5 دقیقه است که اسفناج ها داره میپزه. یک مقدار دیگه بهش آب جوش اضافه میکنم، حدود نیم لیتر، چرا که میخوام رشته به این آش الان اضافه کنم. اون وقت آبش کم باشه یه حالت غلیظ پیدا میکنه و سفت میشه، غذای خوبی به نظرم نمیشه دیگه، اسمش آش نمیشه. خب الان این رشته هایی که خودم تهیه کردم و بریدم رو کم کم به این آش اضافه میکنم. اگر میخواید دستور این رشته رو بدونید چطوری میتونید تهیه کنید، توی کانال مهارت‌های آشپزی با نیلوفر دستورش هست. من از 250 گرم آرد برای تهیه این رشته استفاده کردم، پس 250 گرم رشته ما نیاز داریم. ببینید اصلا به هم نمیچسبه. دستور این رشته یکی از بهترین دستوراته، با اینکه رشتهش تازه است ولی اصلا به هم نمیچسبه. ببینید عزیزان، حتما بیننده این ویدیو تهیه رشته باشید. دوستان عزیزی که میگفتن ما در خارج از کشور دسترسی به رشته آش نداریم، الان دیگه میتونن خودشون تو خونه در عرض نیم ساعت از ابتدا تا انتها تهیهش کنن. بسیار خوب. ببینید الان مدت 4 دقیقه است داره میپزه و دیگه کافی هستش. من این رو خاموش میکنم، میره برای سرو. بسیار خوب. الان اینجا یک مقدار پیاز قرمز رو من تقریبا سرخش کردم، یعنی بیشتر سرخش کردم. به این شکل بایستی باشه، زیاد خشک نبایستی باشه. روی آش میریزم. یک مقدارم در وسط ظرفم روی آش قرار میدم از این پیاز سرخ شده و بعد
سیر رو به این صورت ریز خورد کردم و سرخش کردم. به این شکل روی آش قرار میدم. سیرداغ خیلی خوشمزه است روی آش. و در نهایت نعنا داغ درست کردم که یک مقدار از روغن نعنا داغ رو روی آش به این صورت میریزم، چون که باعث لذیذ شدن این آش میشه. و بعد از خود نعنا به این صورت روی آش میریزم. لطفاً این آش رشته گوجه رو با آش رشته معمولی که ما داریم قاطیش نکنید. این یه دستور دیگه است و یه طعم دیگه. این هم از آش رشته با گوجه فرنگی، یکی از دستورات آشپزی با نیلوفر. این آش رشته رو و این دستور رو شما هیچ جا پیدا نکنید. اینها فقط در کانال آشپزی با نیلوفر برای شما عزیزان ارائه میشه. امیدوارم تهیهش کنید و لذتشو ببرید. نمیدونید چه بو رایحه‌ای داره، نمیدونید چه طعم خوشمزه‌ای داره عزیزان. حتما تهیهش کنید. ببینید دوستان عزیز چه رنگی داره. یک مقدار داغه، ولی خب به خاطر اینکه به شما عزیزان نشون بدم دیگه ظرف آش رو آوردم جلوی دوربین تا بهتر ببینید. این آش با اون آش رشته سنتی خودمون متفاوته عزیزان. هم طعمش متفاوته و هم رنگش متفاوته، ولی بسیار خوشمزه است. باورم کنید، بهتون قول میدم خیلی خوشتون بیاد. حالا با اجازهتون من یک مقدار از این آش رو میخوام تیست کنم، مزه کنم تا به شما عزیزان بگم که طعمش چجوریه. لطفاً رشته های این آش رو کوتاه نبرید. آش رشته کلاً رشته هاش بایستی بلند باشه، به خاطر اینکه میگن عمر اون خانواده بلند و مفید خواهد بود. امیدوارم که عمر همه شما عزیزان بلند باشه و پر از شادی و برکت. این آش رو اگر دقت کنید به رشتهش نگاه کنید عزیزان. این رشته خونگی هست که تهیه شده و اصلا هم میبینید خمیر نشده، به خاطر اینکه خمیری که ازش رشته تهیه کردم یکی از بهترین خمیر هاست. این هم سرکه سیب هست که این آش رو بایستی با سرکه سیب نوش جان کنید. وای خیلی خوش عطر و خوش رایحه هست. دلم میخواد فقط تونتون این آش رو بخورم. وای خیلی خوش عطر و خوش رایحه هست عزیزان. ببینید. خب با اجازهتون من یک مقدار مزه کنم تا بهتون واقعا بگم چه طعمی داره. خدای من ببینید عزیزان چه رنگ قشنگی داره. خدای من خیلی خوشمزه است. نمیتونم دقیقا بهتون بگم دارای چه طعمیه، ولی باور کنید خیلی خوشمزه است. طعم نعنا، ترشی سرکه، طعم اسیدی گوجه فرنگی و از همه مهمتر سیر و پیاز و این رشته خوشمزه. نمیدونید چه طعم جالبی به این آش داده. این رشته ها یه حالت چویی داره، یه حالت جویدنی و آدم رو بیشتر ترغیب میکنه که این آش رو به مراتب بیشتر و بیشتر بخورید. خیلی خوشمزه است. دوستان عزیز ازتون خواهشی دارم، اسم غذاهایی که من میذارم روی غذاهام، روی دستوراتم، لطفاً حفظشون کنید و
اگر میخواید اون غذا رو تهیه کنید و کسی ازتون میپرسه اسم این غذا چیه، همون اسمی که من تو کانال برای غذام گذاشتم شما هم بیانش کنید. مثلا مثل همین آش رشته با گوجه، دستوری از نیلوفر. چرا که اینطوری ما به همدیگه احترام گذاشتیم و به حقوق همدیگه دست درازی نکردیم و حق کسی رو ناحق نکردیم. به هر روی ازتون سپاسگزارم که بیننده هستید. این آش خوشمزه رو یا با آب قوره یا با سرکه میتونید سروش کنید که بسیار لذیذه، باورم کنید. به هر روی این بود برنامه امروز. امیدوارم از این ویدیو هم رضایت کافی رو داشته باشید. تا برنامه بعد و یک دستور غذایی دیگه شما رو به خدای دلهاتون میسپارم. تا سرد نشده منم برم این آش رو بخورم که خیلی خوشمزه است. خدا نگهدارتون.